جدید به رسمیت شناخته نشود و حمایت نشود. در اینجا طبعا گروه هایی که امنیت را اخلال میکنند طبعا آنها تقویت میشوند. پالیسی حکومت جدیدی است که ما هیچ کس را، هیچ گروهی را اجازه نمیدیم که امنیت مردم افغانستان و همچنان امنیت همسایگان افغانستان و امنیت کشورهای منطقه و فرامنطقه را تخریب بکند.